والشرك بالله عز وجل هو اخطر الذنوب. با الله شریک قرار دادن این از همه خطرناکترین گناه است و اعظم الذنوب از همه بزرگترین گناه است. و مع خطره و شره وقع فيه كثير ممن يدعون الاسلام. نظر به خطر او نکرده، نظر به بدی این گناه نکرده، بسیار کسانی هستند که افتیدگان در این خطر. از کسانی که یدعون الاسلام، از اشخاصی که از کسانی که دعوای اسلام میکنند ولا یسمونه به نامگذاری نمیکنند، میگن که این شرک نیست. یسمونه التوسل، میگن این وسیله ای. فهمیده؟ وسیلهش میگن، یعنی که چی؟ واسطه ای. او یسمونه طلب الشفاعه، طلب الشفاعه، یا میگن که این طلب شفاعت است، میگن شرکش نمیگن. او یسمونه باسماء غیر الشرک، یا که نامهای غیر شرکی او را نامگذاری میکنه. ولكن الاسماء لا تغير الحقائق. ببین این خط کسی در زیرش، این گپ خیلی هم ضرور است. شیخ بسیار ذکر میکنه این مسئله را ذکر میکنه. لیکن نامها حقیقت دیگرگون نمیکنن، یعنی در حقیقت گرد این کارشون چه؟ شرک است. نامش دیگر شدن، آیا با این حقیقت دیگرگون میشد یا نه؟ و هذا اخطر الانواع، این از همه خطرناکترین نوعهای چی؟ مرتدی است. و اکبر الانواع و اکثر الانواع وقوعا، از همه بسیارترین نوع است که مردم بسیارتر در همین واقع شدگی هستند، یعنی افتیدگی است. مع انه ظاهر فی کتاب الله، با وجود آن که این انیق است در کتاب الله. نگاه کنید، حاجت به معلم و به تفسیر نیست. اندک عربی خوانی بفهمی که ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء. ان الله انه من یشرک بالله فقد حرم الله عليه الجنه. ظاهره خیلی در اصول ست میگه شیخ. هم خلاص. وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ظاهر در سنت پیغمبرم این ظاهر است، یعنی پوشیده نیست. المنادات والتحذير منه والتوعد عليه ظاهر، یعنی اون نداها یا در قرآن اومده نداها در سنت، اون یعنی تحذیر، یعنی که احتیاط کنانیدن از شرک و وعده عذاب علیه مشرک یا که علیه الشرک. ظاهر همینا نمایان است. لا تخلو سورة من القرآن من التحذير من الشرك. قریب که یگان سوره قرآن از احتیاط کنانیدن از شرک خالی نیست. قریب که همه سوره های قرآن چی دارد؟ یعنی که ظاهرا چی؟ از شرک باز داشته است. و مع هذا یقرؤون القرآن ولا یتجنبون الشرك. با وجود این و مع هذا چی میشن؟ با وجود این ایشان قرآن خوانن و از شرک یک جانبه کنار یک طرف نمیشوند. و ربما یاتی واحد و یقول، و بسیار وقت یگان کسی میشود که می آید و میگوید. چی میگوید؟ هؤلاء جهال معذورون بالجهل، اینا جاهلان، اینا عذر دارن، اینا یعنی عذرشون جهل است، بیسوادن. و نقول ما برایشان چنین میگیم که علامت الجهل، نادونی توکه، نادونی توکه است. نماز جمعه میرن میگوید شرک است. اما توکه یک مراتبه اسلام در آمدگی باشه خیلی میگیم معذور است. نخود یعنی که صاحب فرزند شدی، صاحب نبیره شدی، خیلی که میگن که پشت بلی بی گور رسید است، میگن که این جاهلن. عذر توکه، عذر هم یک حد حدود داره. عذر چی؟ یک حد و اندازه داره. این خیلی نه که مثلا پیر شده است و مرده ایستاده است، تمام عمر در صف پیش مسجد است و میگن که این جاهله، اینا نه. فنقول علامت الجهل و القرآن یتلا، قرآن تلاوت است. قرآن از بین برداشته شدگی نیست کرد. و هم یحفظون القرآن، قرآن از بر میدانند و یقرؤون قراءتش میکنند. لقد قامت علیهم الحجة ببلوغ القرآن، یعنی که حجت قائم شدگی است، برپا شدگی است، با وجود آمدگی به مقابل اونها به سبب رسیدن قرآن. فهمیده؟
قرآن آمده رسیدگی است به خانه همه، قرآن به گوش همه رسیده است. الله میفرماید و اوحی الی هذا القرآن لانذرکم به و من بلغ، به من این قرآن را وحی کرده شده است، یعنی اینه از طرف الله به من داده شده است. برای چی؟ لانذرکم به ای لاخوفکم به، تا من شما را به این قرآن بترسونم. فهمیده؟ ای لانذرکم به معناه لاخوفکم، تا شما را بترسونم به این قرآن. و کی را بترسونم؟ و من بلغ، و به کسی که این قرآن رفته رسیدگی است. ای من بلغه القرآن، كل من بلغه القرآن فقد قامت عليه الحجة ولا عذر له. به هر کسی که قرآن رفته رسیدگی باشد واقعا به مقابل او حجت تیار است، ولا عذر له، عذر ندارد.